اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. حیلت رها کن عاشقا، دیوانه شو دیوانه شو، وندر دل آتش درآ، پروانه شو پروانه شو. هم خویش را بیگانه کن، هم خانه را ویرانه کن، وانگه بیا با عاشقان، هم خانه شو هم خانه شو. رو سینه را چون سینه ها، هفتاب شو از کینه ها، وانگه شراب عشق را